رفقا وطن فروش یعنی اینا؟ فرهنگی از آریا و آریایی باقی نمونده. صادقانه ریشه‌ای وجود نداره جناب ملایی. با فردوسی هیچ میونه خوشی نداره. میدونی که در هخامنشیان ازدواج برادر با خواهر یک سنت حسنه بود و اینا بیشتر پادشاهان نیمه دیوونه در می اومدن. وطن دوست یعنی این عزیزان. در این لحظه شاهنشاه آریامین در 1000 و چند سال پیش فردوسی گفته بود چو ایران نباشد تن من مباد. کی به فردوسی بی پناه گفت برو و بساز و بگو چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنده تن مباد. کی به فردوسی یاد داده؟ آه ای ایران، سرمه از خاکت به چشمانم کنم، در ره حفظت فدا جانم کنم. اگر ترار نامردی برد گردی از این گنجی که من بر آن نگهبانم، حرامم باد شیر مادر میهن وطن شاهد که ننشینم چو نستانم که اینجا من نگهبانم، من از اولاد و احفاد دلیرانم.